نه اون چیزی داده نه این چیزی گرفته، یه چیزی شریک اتفاقی افتاده. آره. هر دوم ارگازم گرفتن. حالا اگر این مرده از این به بعد بگه خب من دیگه اجازه بدین من دیگه نمیخوام با شما باشم، الان از این خانم سوء استفاده شده. ولی اگر این خانومه بعد اینکه این سکس رو بهش نداده باشه ولی باهاش گردش کرده باشه، این ور اون ور رفته باشه، کلی وقتی گرفته باشه، خرجش شده باشه، بعد بگه آقا من نمیتونم با تو بیام سکس داشته باشم، پس این خانم از این آقای سوء استفاده نکرده؟ خب این نامردی بوده دیگه. زنه و مرده هر دو خود. پس اونم سوء استفاده شده. ایدئالاً اینه که هر دو باید اینتنشن خودشون رو هدف خودشون از اول حالا مردا یک من دنبال فانم، دنبال سکسم، دنبال حال کردنم، زنم یه همچین حداقل تو دیت اول، تو چند ساعت اول اینو القا بکنه به یارو، بفهمونن به همدیگه بفهمونن، بعد ببینن خب اگه اصلا مثلا زنه اصلا هدفش یه چیز دیگه است، مرده هدفش یه چیز دیگه است، اصلا به همدیگه نمیخوره، خب اصلا این دو تا نباید از آخه نمیگنش موقع. ببین اگه مردی بیاد به زن بگه آقا عزیز من با تو میرم بیرون، هدفم اینه که با تو سکس داشته باشم، زنه فوراً اگه خوشم هدفش باشه زنه فوراً به علت میکنه، میگه نه من اینجوریام، من اونجوریام، من از اوناش نیستم، مرد چیزی گیرش نمیاد. زنم اگه بیاد به مرد بگه آقا جون من میخوام با تو بشم، تو حتما باید منو بگیری، مرد میگه اوه این عجب کنه‌ایه، زود قال قضیه رو میکنه میره. به خاطر همین هر دو به هم هیچی نمیگن. حالا وقتی به هم هیچی نمیگن، بعد از 3 دفعه 4 دفعه 5 دفعه یکیشون تصمیم میگیره که دیگه با اون نباشه. اگه مرده تصمیم بگیره که بعد از این همه خوشگذرانی با اون خانم نباشه، یک خوک پلید عوام فریب انسان فریبیه که باید بهش گفت آدم دروغگو و عوام فریب. حالا اگه زنه تصمیم بگیره که با اون مرده نخواد بره بخوابه، همه این پولایی که خرجش شده اینا رو چیکار کنه؟ یا باید پس بده یا باید بگه که این سوء استفاده‌ای که از مرد کرده. چرا نمیگیم سوء استفاده که از مرد کرده؟ من اینو نمیفهمم. چرا همیشه مردا باید بخوره تو سرشون بگن اینا سوء استفاده کردن، خوکم پلیدن، ولی زنا نباید بخوره تو سرشون که بگن نه اینا استفاده کردن از مردا. ببین رفته گردش، ببین رفته مسافرت، ببین مثلا جواهر خریده، ولی هنوزم این نمیاد با این سکس داشته باشه. راهش اینه که این دنیا بزرگ، آدم دور و بر آدمایی که این منتالیتیشون اینجوریه خط بکشه، اصلا نزدیکشون نره. حالا که اکثرا هم تو ایرانی‌ها این پیدا میشه، تو آمریکایی‌ها خیلی قضیه به این حالتی که شما میگی کمتره. آدم باید دور و بر یه همچین طرز فکری آدمای با این طرز فکر نره، چون دیدن دیگه، دیدن و یاد گرفتن و به هر صورت اینطوری. خیلی متشکرم تلفنتون لطف کردین. شوی پرچونه بفرمایید، با بهروز رو ایر هستین. الو بفرمایید. درود بر شما بهروز جان. درود بر شما. بهروز جان، من نظر من اینه اگه یه دختری با یه پسری رفت بیرون، خب پسر خرجش میکنم دیگه شما میگی، بله، در نهایت به اون هدفش نمیرسه، خب به نظر من اون دختر کار خوبی کرده، چون خواسته ببینه این برای شایسته ازدواج باش هست یا نیست. اگر دید نیست، ببینه چند جلسه رفته بیرون، خرجش کرده، حتی وقتی هم که صرف کرده، یک دختر با شرف چک می‌نویسه سهمشو میده. بیگ تایم تموم شده. شما فکر می‌کنید چند تا این دخترای با شرف پیدا میشه؟ من نمیدونم، من نظرمو گفتم. مرسی قربونت برم تلفن کردی. شوی پرچونه بفرمایید، با بهروز رو ایر هستین. الو لطفاً تلویزیون رو کم کنید. turn it down please. اوکی. بفرمایید. سلام بفرمایید، با بهروز رو ایر هستین. من می‌خواستم جواب سوالتون رو بدم. بفرمایید، دارم گوش میدم. اسم من مهسا و فارسیم زیاد خوب نیست. مهسا جان, you can speak English if you want. Okay, I speak English. Yeah, go ahead. Okay. It's just confusing because there's echoes going on. Oh, you need to turn down your TV all the way. Yeah, but then I don't hear you. No, you listen to me. I hear you on the phone. Yeah, you hear me on the phone. You listen to me on the phone. Don't. All right. Speak louder a little bit and then turn the TV down all the way. It's down all the way now. Okay. Yes, go ahead. Go ahead. Okay, I think what you're saying is totally right about women using men. I have to agree. A lot of women just are using men hardcore. Mm-hmm. But I think ultimately it starts with who the guy is and who the girl is. Okay, for a lot of guys, spending money, taking the girl out on a date is doesn't even come to question. Like they just do it because they don't even think about it. You know what I mean? I don't get it. Think about what? Like to take a girl out and spend money on her, take her to the movies. Like some guys are just very comfortable doing that. They think that's their job to do. Yeah, they're just comfortable with that. They don't even think that, okay, I'm being used here. You know what I mean? Mm-hmm. And the ultimate difference here with why the girl feels more used or the sexual issue comes up is because
the girl, like not in every situation, right? But there's the Estefadeye of money, and then there's the Estefadeye of the body. You can't compare the body, a human's body, to the human's money. Well, there's one topic that you shouldn't bring up. If you bring this up, then you got to be fair about both sides. If you say are being used, then the use could be anything. It could be the money, it could be the body. But the thing is, you give sex out to get attention and commitment. And if you don't get what you want, what you paid for, so you be hurt. You say I'll be used. But what about the other person? He paid money. You know how much? You know how he worked for the money? He used his body and time. That's what I'm saying. I agree with you because the girls should offer a lot of times too. Like, okay, I understand the first date, the second date, you're getting to know each other. Nobody expects to give it up on the second date. I certainly don't, right? Of course. But if this is going on for like 6 months, 3 months, right? But you never offer to pay anything. You always think that's the guy's obligation to do that, or that's his job because it's tradition. I don't, but I know a lot of girls do, and I know what you're saying. And times have changed a lot where, like, you know, it doesn't work like that anymore. But there's still a lot of gentlemen out there that they don't even think about that. It doesn't come to their mind. Yeah, but it's gentle. It's not about being gentle. It's about being fair and thinking about what they're doing. If they're paying, be sure, write it down, they're paying for sex. They're not paying for anything else. They're not paying for your conversation. They're paying for sex. So if you go after a couple times and you don't want to do it with them, you got to either let them know fast, or don't say that this guy slept with me and he used me, because you used him too. What if the guy sleeps with you and moves on, you say he used me. But if you go out with him for a couple of times and then you move on, you don't say I used his money. You don't put blame on yourself. But that's what my question is. So I think you're a very, very fair girl. I mean, you just looking at the point from two sides, and that's good. No, I know what you're saying, because the girls are using the guy for money in a lot of cases. But using money and you being used for your body, two different things. I understand. But it's all what he's paying for. I mean, do you have any doubt that when a guy takes you out, it's for your personality or it's for your conversation? Anybody for anything, whether it's food or sex or anything, or love or friendship. Nobody should buy anybody for anything. Okay, so why don't you offer to pay up, or at least pay your way up? I agree with you. A lot of girls don't. Yeah. I do, but I'm trying to help you out on your question. Thank you very much. But there's one more thing, that if you know that the guy, if you know that the guy is taking you out for that matter, for that subject, for sex or something physical, then you think it's automatically his obligation to pay. And all these girls who think that, okay, it's a man's job to pay. It's a man's obligation. Although they have a job, they have citizen rights and everything, they can live like a man and work like a man. They should really consider who they're going out with, you know? Exactly. Because normal people, like the average person, like you're talking about the average person, right? But the average person, you're right, we're all working hard for our money. Yeah. You know, we all want to be equal. I mean, women have proved it over the years. See, I'm not asking this from you. I'm asking this just tell me from a girl's point of view. If I go out with a gentleman, this topic won't even come up. That's what I mean. Like, it all depends. No, this is what I don't agree with you. It's not about a gentleman. It's about a fair person that understands what he's doing. If he's not stupid, he has to come up and stand up for his money. You know how much he fights, that gentleman? You know how much he fights for like 20 or 50 or $1,000 of his money? But when he comes to the girl, he doesn't say anything. Why? Because he's spending that money to get laid. And women who don't offer to pay up, women who think that's the man's job to pay, actually, they are recognizing, they are confirming this. And they're saying in their own minds, they're saying, okay, the man is supposed to pay because he wants my sex. And there is no other reason that women expect men to pay. Because they say, okay, this is his job, and then I don't do
I don't offer any money because he's spending money to get laid. And then they don't give it up. That means they're using the man. No, I agree with you. Like, thank you very much. Maybe the guy can pay, but if the dates continue to like more than 2-3 times, I think, I totally agree with you. I think the woman should always, especially at this time and age, should always offer. Even if the guy will not let her pay, he should at least offer. Of course. If you don't offer, that means you know that this is the man's job, and you know he's expected to do that, and that means it's for sex. So if you don't give it up after the date, you're using the man. Thank you very much for the call. شوی پرچونه بفرمایید. با بهروز رو ایر هستین. سلام آقا بهروز، حال شما خوبه؟ سلام، بفرمایید. اصلا نباشید. مرسی. فقط خواستم نظرم بگم همین خانم که صحبت کردن، البته اولش همون صحبت اولشون شنیدم، منم موافق هستم، نظرشون فیر هستش. فقط می‌خواستم بگم همین مسئله که شما گفتین الان تو کالچر اینا غربی‌ها مثلا خیلی زیاد جا افتاده الان. درسته. یه جوری شده که من حتی یه برنامه اون دکتر فیل هستش چیز نشون میدن ساعت 5 بعد درسته هستش. من اونو داشتم میشیدم، یکی از این برنامه‌هاش اینجوری بود که این خانومی رو آورده بودن اونجا، بعد مثلا دکتر فیل میخواستش که مشکل این خانم رو حل کنه، میگفتن که مثلا 5 تا 6 تا ایشون پارتنر داشتن که دم عروسی هم رفتن و همین تیغیدنی که شما میگین خیلی هم ایشون وارد بوده تو این مسئله، مثل که اینا رو حسابی چیز کرده بودن و این آقایون اونجا 5-6 نفرشون تازه نشسته بودن و وقتی این مسئله مطرح شد اینا همجوری آدینس داشتن همجوری هر میخندیدن که چه مسئله مطرح شد که اینا باش رفتن تا حد ازدواج؟ بله اصلا تا دم ازدواج رفته بودن. اون آقایون اصلا بهای تمام اون خرج عروسی اینا خیلی چیزاش هم، ولی خانم تصمیمش عوض کرده بود. بله این خانم نظرش عوض کرده همجوری. خب این سوء استفاده محسوب نمیشه دیگه؟ همین دیگه میگم، من میخوام بگم این که خودش یه متخصص مثلا تازه میگم خیلی هم چیز هستش، معروف هستش. نه آخه دکتر فیل معروفه برای اینکه اومده بزن تو سر مردا و طرف زنا رو بگیره. هر کاری میکنن دکتر فیل با اپرای یه تیم درست کردن که اینا میزنن تو سر مردا، هر چی هست به مردا میگن، هیچ کی نیست طرف مردا رو بگیره. جالب اینجاست که این مسئله برای اینا خنده‌دار بود، فانی بود که اینا میخنده، آدینس هم میخندید و اینا اونا وظیفه میخندیدن. من میخوام ببینم از نظر از اون خانم اون حل کنن. خیلی جالب. آره مشکل خانم رو می‌خواستن حل کنن. بله که آقا شما مثلا عجیات روحی روانی چه مشکلی داری که اومدی اینجوری میکنی، هی نظرت عوض میکنی، آخرش هم تصمیم ازدواج قطعی نمیگیری. معلومه به خاطر که این همه اتنشن و پوله که اگه خرجی با یه شوهر باشه دیگه بقیه خرجش نمیکنن. بله دیگه بعدش هم نشون میداد این انگشتر بریلیان من اون یکی آقای خریدم میخندیدن اون یکی. حالا مثلا میگم اگه یه آقایی بود جای این خانومه فکرشو بکنین چقدر مثلا مسئله فرق میکرد. این آقایون همین آقایون هستن که این دخترا رو میبرن شام و نهار بیرون، این دخترا هم بهشون سکس نمیدن. بله میگن we're just friend. اون وقت هیچ کس نمیگه از این آقای داره سوء استفاده میشه. من نمیفهمم چه چیزی توی مغز دختر هست. اگه یه دختری به من زنگ بزنه ممنون میشم که اینو تعریف کنه. ببینید اگر کسی دوستان اسکرینر عزیز اگه یه دختری پیدا شه که زنگ بزنه که بگه که وقتی من میرم با مرد بیرون دست تو جیبم نمیکنم، فکر میکنم چرا این وظیفه این مرده. آیا فکر نمیکنه چون این مرده میخواد با من بخوابه داره این پولو واسه من خرج میکنه؟ بله. و وقتی که این مرده این پولو با من خرج نمیکنه من باهاش نمیرم بخوابم یعنی چی؟ یعنی دارم ازش سوء استفاده میکنم دیگه. دقیقاً همینه من فکر میکنم. پس شما این دختر خانومی که مثل این خانم خوبی که قبلش زنگ زده بودن و همه چی رو فر متوجه بود، اگه شما این دختر خانومی هستی که میگه که آقا بدن من که دستمال نیست که هر کی رسید استفاده کنه، پس من با این آقا میرم بیرون، میدونم این آقا میخواد با من بخوابه، پس من میگم آقا این نصف پول میز، یا دفعه دیگه من تو رو میبرم بیرون، دیت اول تو بری، دیت دوم من تو رو میبرم بیرون تا موقعی تصمیم بگیرم باهات بخوابم، اون وقت هرچی میخوای پول بده. اون موقع اینجوری فر هستش. بله مرسی. خط 2 خط 4 قربون در تلفن متشکرم. شوی پرچونه بفرمایید با بهروز رو ایر هستین. الو بفرمایید با بهروز رو ایر هستین. سلام. فقط آقا من میخواستم یه چیزی بگم. بفرما. این که خب این آقایون خودشون اجازه میدن که ازشون سوء استفاده بشه. خب باشه ولی سوء استفاده هست یا نیست؟
سوء استفاده هست. دقیقاً درسته. من قبول دارم این سوء استفاده است، ولی این آقایون خودشون میخوان. بله، یعنی اگر مثلا این آقایون اولا گوش بدن، دقت کنین این خانم داره میگه که اگه شما سوء استفاده میشه تقصیر خودتونه. اکچولی میدونید از هر کسی سوء استفاده میشه تقصیر خودشه. پس اگه از دخترم سوء استفاده میشه تقصیر خودشه. خب چرا ما بگیم به نظر من هر کسی تقصیر خودشه. آره تقصیر خودشه، ولی چرا ما مردا رو میذاریم تو سرشون میگیم اینا یه موجودات پلیدی ان، خوب صفتن، عدالت به قول اینجایی‌ها. آره. با هم دیگه میرن بیرون، یعنی فکر میکنه